سلام به همگی. امیدوارم که یه روز خیلی خوب رو در پیش داشته باشید و این ویدیو بتونه معرفی کنه که بازخوردی که نداشته رو شاید یه کوچولو بتونه تغییر بده. اولین چیزی که باعث شد من این انیمه رو شروع کنم به دیدنش، چون توی 2023 انیمه هایی که من تا حالا دیدم فقط 2 انیمه رو تونستم تا آخر ببینمش، که این انیمه جزو این 2 انیمه بود و دلیل این که من شروع کردم به دیدن این انیمه دیدن این پوستر بود. چیزی که باعث شد این پوستر فقط یه عکس بتونه باعث شه که من به عنوان کسی که بالاخره انیمه زیاد دیده جذب بشم، در حالی که بیشتر انیمه 2023 که معروفتر هم هستن این کشش رو در من ایجاد نکردن، صرفاً کاراکتر دیزاینی بود که توی پوستر دیدم. چیزی که ما توی بیشتر انیمه های ژاپن نمیبینیم، نژادهای متفاوت هستن. غذای سیاه چاله شاید اسمش یه خورده غلط انداز باشه، برای منم بود که باعث شد دیرتر شروع کنم انیمه رو. قبلا هم گفتم که من نه خلاصه داستان رو میبینم نه تریلر میبینم و همینطور انیمه رو که خوشم میاد به نظرم جالب میان و شروع میکنم به دیدن. یکی از چیزایی که از همین فقط یه عکس پوستر میشه متوجه شد، کارتونی تر بودن شخصیت هاست. برای مثال شخصیت هایی که کوتاه قدتر هستند رو اگه دقت کنیم یه خورده حس کارتونی به آدم میدن. کارتونایی که ما توی بچگیامون خیلی نگاه میکردیم و خاطرات خیلی خوبی به شخص من ازشون دارم. همین تفاوت نژاد، تفاوت رنگ پوست، اینا خیلی چیزایی هستن که به نظرم یک طراح باید بتونه ازش استفاده کنه. بیشتر انیمه ها یه حالت انگار یک آدمو با رنگ موهای متفاوت در لباسهای متفاوت جا دادن که این انیمه به نظر من متمایز شده با بقیهشون به دلیل کاراکتر دیزاین که مانگاکا این اثر خانم ریوکو ایکوی، امیدوارم اسمش درست گفته باشم، خیلی از این موضوع استفاده کرده و فضای فانتزی این انیمه رو با استفاده از نژادهای مختلف که خیلی همه چی فکر شده است. اگه خیلی دقت کنید، نمیخوام خیلی باز شم ولی به انیمه خیلی دقت کنید، همه چیز فکر شده است و طراحی شخصیت ها این خیلی بارزه. این کارتونی بودن شخصیت ها توی طول انیمه‌ای که از روی مانگا ساختن، که به نظر من با اینکه مانگا رو نخوندم فقط عکساشو دیدم، خیلی خوب این اثر رو تونستن تبدیل به انیمه بکنن. داستان انیمه یه کمدی شیرین و عسلی طوری داره که باعث میشه تلخی داستان فراموش بشه یا دیده نشه یا حس نشه، که به نظرم موسیقی متن باعث شده که یه خورده از این که ژانر انیمه به کمدی بره تغییر کنه، چون فقط چندین قسمت اول به نظر کمدی میاد که همونم اگر خودمون رو جای شخصیت ها بذاریم آنچنان خنده‌دار شاید نباشه. من خودم به شخص اول که انیمه رو شروع کردم، چون صرفاً برای طراحی شخصیت ها و کاراکتر ها بود، خیلی انیمه رو جدی نگرفتم و مجبور شدم که 8 قسمت اول رو دوباره ببینم تا به جزئیاتش دقت کنم و از اونجایی که غذاها به شدت
اون خوشمزدگیشون کشیده شده. من خودم وقتی مثلا میخواستم نهار بخورم یا صبحونه بخورم در کنارش این انیمه رو نگاه میکردم. ولی بعد یه چند قسمت که انیمه رو میبینیم کاملا موضوع عوض میشه و کلی سوال برای من به شخصه در مورد شخصیت ها ایجاد شده. خیلی در عین حال که شاید اوایل انیمه متوجه آدم نشه، مرموزانه پیش میره. شخصیت ها رو آدم یه شناختی ازش داره ولی اونقدر نه که بتونی گذشتهشون رو حدس بزنی. شخصیت ها هر کدوم انگار یک گروه هن، در عین حال یک نفر شخصیت اصلی این گروه نیست و یه جورایی شخصیت های لازمه اینکه باعث بشه این سفر رو انجام بدن. شخصیت متفاوتی هر کدوم هدف خودشونو دارن توی این داستان و در کنار هم خیلی قشنگ تونستن کامل کنن همدیگر رو، در عین حال که تو چارچوبای همدیگه نمیرن و خیلی اینکه هر شخصیت خودشو داره، قوانین خودشو داره مشخصه. باعث کمدی بودن این انیمه هست گوفی بودن این شخصیتان. بخوام توضیح بدم گوفی رو، شخصیت ها خیلی مثبت اندیش باشن و همین باعث بشه که دست کم بگیریمشون، ولی گذشته خیلی جالبی دارن هر کدوم و عین جعبه های شانسی که آدم قبل اینکه بازشون کنه نمیدونه توش چیه. این شخصیت ها هر کدوم یه بخشی از خودشونو به نمایش میذارن. این که گفتم اول قضیه شاید کمدی، یا من بیشتر حالت عسل مانند بهش نگاه میکنم، چون خیلی کمدی بیش از حد یا حتی بخواد شوخی بکنه نیست، بیشتر توی کارتونی بودن انیمه است که ما اینو یه جورایی میبینیمش. برای مثال اگه یادتون باشه توی کارتونایی مثل لونی تونز یا تام و جری آخر هر قسمت روی یه صورت این دایره یه شخصیت رو نشون میدادن. از اینجور چیزای کارتونی خیلی توش دیده میشه، یا یهوش قیافه شخصیت رو اصلا تغییر میکنه و کارتونی میشه. آره، این عسلی بودنش، حس خوب داشتنش و اینکه چقدر این گروه با اینکه عضو یک خانواده نیستن مراقب همن، خیلی برای من به شخص جذاب بود و حس گرمی به هم میداد که خیلی از انیمه ها اینو کم دارن. نه اینکه داستان مثلا تلخ نباشه، ولی مثل زندگی واقعی یه بخشایی هستش که این شهد کوچولو دستمون میگیریم و مینوشیم و لذت میبریم ازش. و واقعیت زندگی هم این نیستش که 356 روز سال ما هیچ خوشی و احساس گرمی رو توی قلبمون احساس نکنیم. هر کدوم از این شخصیت ها با تاریکی مبارزه میکنن و در عین حال تونستن اون مثبت اندیشی که شاید فراموش میشه رو با خودشون حمل کنن. من این شانس رو داشتم تا این انیمه رو دیدم متوجه شدم توی شهری که زندگی میکنم یه نمایشگاهی هست برای این انیمه که ویدیوشو حتما میگیرم و میذارم که با هم لذت ببریم. در مورد موسیقی متن این انیمه اگه بخوام چیزی بگم اینه که موسیقی متن خیلی مهمه برای من به شخصه، چون
میتونستید انیمه رو از حالت افسانه‌ای بودن به کمدی بودن تغییر بده. من مشکلی با انیمه کمدی ندارم، ولی اینکه یه انیمه بتونه چند تا ژانر رو تو خودش جا بده خیلی مهمه برای من. کمدی بودن این انیمه حالت زنندگی نداره که مثلا بخواد از داستان جدا بشه. فقط به خاطر شیرین بودن شخصیت هاست که این کمدی دیده میشه. حتما توی زندگیمون یه آدمایی داریم که این شیرین بودنشون که در عین حال خیلی سختی ها دارن که تو زندگیشون ازش میگذرن، این شیرین بودنه باعث میشه که نه افراد دیگه هم لبخند به لبشون بیاد. داشتم از موسیقی متن میگفتم. من خیلی توی حرفام میپرم چون که از روی چیزی نمیخونم. موسیقی گفتم فکر کنم از موسیقی متن. خلاصه اگه بخوام بگم این انیمه توی انیمه های جدیدی که به شخص دیدم یه پکیج کاملی از چیزایی بود که حداقل تو اون روز، اون ساعتی که داشتم این انیمه رو میدیدم، باعث شد که حس خوبی بگیرم. امیدوارم که شما هم این انیمه رو ببینین، کلی لذت ببرین ازش و توی نظرات بهم بگید که تجربه شما از دیدن این انیمه چی بوده. ممنون که تا اینجا ویدیو بودین. اگه انیمه غذای سیاه‌چاله رو دوست دارین، حتما ویدیو بعدی که توی نمایشگاه میگیرم و از دست ندین تا ویدیو دیگه.